درود دوستان، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. امروز قرار با هم آموزش بافت این رومیزی بسیار زیبا که به عنوان زیر بشقابی هم میتونید ازش استفاده بکنید. کمتر از 1 کلاف کانوای 100 گرمی برده و اینکه شما میتونید حتی به عنوان زیر گلدونی، زیر بشقابی حتما سعی کنید از نخ کتان استفاده بکنید برای بافت این زیر بشقابی زیبا. من کانال اینستاگرامم براتون میذارم، عضو کانالم بشید که اگر مشکلی داشتید میتونید اونجا سوال بکنید، دایرکت پاسخگو هستم. همینجوری هم اگر وارد پیجم شدی حتما کلید سابسکرایب رو فعال کن. کلی آموزش رایگان داخل پیجم هست تا بتونی به راحتی دسترسی بهشون پیدا بکنی و از آموزش هایی که جدید میذارم با خبر بشی. فقط حواستون باشه در انتهای کار یک مقداری این بافت چین میخوره، اصلا نگران نباشید. با یه سوزنکشی و یه بخار اتو از بالا به راحتی این رومیزی صاف میشه. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. من از قلاب شماره 3 دارم استفاده میکنم، متناسب با ضخامت کانوا. شما از هر کانوایی که کتان داره، مثل یارن آرت جینز، آلیزه کتان گلد، میتونید استفاده بکنید. در ابتدای کار من یک زنجیره میزنم و 1 2 3 تا زنجیره برای حلقه جادویی. میام از اولی زنجیره به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. حالا میام داخل این 3 تا زنجیره رو من باید با 16 تا پایه بلند پر کنم. پس 1 میام این قسمت میگیرم و میبافم. 2 3 4 5 تا 16 تا. خب من به انتهای کار رسیدم. میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. حالا یه تک زنجیره میام از این قسمت میگیرم و یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم. یه تک زنجیره دوباره میرم روی پایه بلند برجسته بعدی. 16 تا دارم، 16 تا بعد به این شکل ببافم و یه تک زنجیره. دوباره میرم داخل بعدی، به این شکل میگیرم و میبافم. دوباره یه تک زنجیره میرم روی بعدی میگیرم و میبافم. دوباره یه تک زنجیره به این شکل میبافم. یه تک زنجیره. به همین ترتیب تا انتها بافته میشه. خب به انتهای رنج رسیدم. در انتهای کار یک تک زنجیره میزنم، میام به این قسمت بستم رو میزنم روی این پایه. 1 2 3 یک پایه بلند توی فضای تک زنجیره، 2 پایه بلند. دوباره روی این پایه بلند یه پایه بلند، روی تک زنجیره 2 پایه بلند. دوباره روی این پایه بلند برجسته یه دونه، روی این تک زنجیره 2 تا. دوباره یه دونه، بعدی 2 تا. به این شکل ادامه میدم. خب به انتهای رنج رسیدم. ببینید روی این پایه رو که زدم میام روی این تک زنجیره 2 پایه میبافم. میام روی سومین زنجیره یک بست میزنم، یه تک زنجیره. حالا داخل هر کدوم از پایه ها باید یک پایه کوتاه برجسته ببافم به این شکل. پس روی هر پایه من یک پایه کوتاه برجسته از پشت. ببینید از پشت میگیرم
پایه رو و یک پایه کوتاه میزنم. دوباره میام اینجا میگیرم، یک پایه کوتاه. به همین ترتیب تا انتهای رنج میبافم. به این حالت به انتهای رنج رسیدم. میام روی اولین زنجیر، اولین پایه، یک پایه یه بست میزنم. حالا میام همینجا 1 2 3 تا زنجیره میزنم. میام 2 تا پایه رو رها میکنم، داخل پایه بعدی یک پایه کوتاه. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 رو پایه بعدی یک پایه کوتاه. 1 2 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها، پایه سوم یه پایه کوتاه. 1 2 3 1 2 میام رو پایه سوم تا انتهای رنج به همین صورت میبافم. به انتهای کار رسیدم. 3 تا زنجیره میزنم، میام به این قسمت 2 تا رها، میام اینجا بست میزنم. همینجا کارم رو شروع میکنم. 3 تا زنجیره معادل یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله. حالا میام روی این 3 تا زنجیره، میام روی زنجیره وسط، میام به این شکل میگیرم و 1 2 3 4 و 5 تا پای بلند داخله زنجیره سوم میزنم و از اینجا به این شکل میگیرم و یک بست و 2 تا زنجیره. میام روی این پایه کوتاه، یک پایه بلند، دوباره 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 روی دومی زنجیره از 3 زنجیره، یعنی در واقع زنجیره وسط. 1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند میام به این شکل میگیرم و میبافم. 2 تا زنجیره میام این قسمت پایه بلند، دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام روی دومین زنجیره، دوباره همین کار رو تکرار میکنم تا انتها. خب بعد از بافت این فندقی میام 2 تا زنجیره میزنم، میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. همینجا دوباره باید این پاپکورن ها رو ببافیم. پس میام 3 تا زنجیره معادل یک پایه بلند، دوباره میام اینجا 2 تا 3 تا 4 و 5. حالا میام از این قسمت میگیرم و به این شکل میبافم. یه تک زنجیره میرم توی این فضا، یک پایه بلند، دوباره میام اینجا یک پایه بلند، میام این قسمت یک پایه بلند، دوباره روی این پایه تکی پاپکورنم رو اجرا میکنم. 1 2 3 4 و 5 و میام از این قسمت میگیرم و به این شکل یک تک زنجیر، میام اینجا یک پایه بلند، روی این فندقی این پاپکورن یک پایه بلند، میام اینجا یک پایه بلند، میام روی این پایه بلند دوباره پاپکورن،
دوباره 2 و 4 2 و 4 زیاد بافتم 5 تا و 1 بعد از اینکه بافت 5 تا رو زدم میام از اینجا پاپکورنم رو میزنم یه تک زنجیره و دوباره اینجا یک پایه بلند دوباره این قسمت یک پایه بلند توی این فضای 2 زنجیره هم یک پایه بلند دوباره روی این میام پاپکورن رو ایجاد میکنم و کار به این شکل میشه و ادامه میدم. خب ببینید کار به این شکل اومد. به انتهای کار رسیدم. میام اینجا پای بلندم رو میزنم و میام بالا سر این قسمت پاپکورنم بستم رو میزنم. 3 تا زنجیره میزنم معادل یک پایه بلند و 3 تا زنجیره دیگه برای فاصله. میام حالا روی این 2 دورنق پایه دوبل میام دور این پاپکورن رو میگیرم و پایه دوبلم رو میبافم. حالا 3 تا زنجیره میزنم میام روی این پاپکورن یک پایه بلند میبافم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم 2 دورنق روی قلا میام این قسمت و پایه دوبلم رو میبافم. دوباره 3 تا زنجیره میام روی این پاپکورن پایه بلند. ببینید کار رو. دوباره 3 تا زنجیره 2 دورنق این پاپکورن پایه دوبل. دوباره 3 تا زنجیره و روی این پاپکورن اولی یک پایه بلند. دوباره 3 تا زنجیره و به همین ترتیب ادامه میدم و کار به این شکل میاد. خب ببینید به انتهای رنج رسیدم. میام 3 تا زنجیره میزنم میام به سومین زنجیره که میشه معادل یک پایه بلندم یک بست میزنم. داخل این فضای 3 زنجیره من باید 3 تا پایه کوتاه ببافم. حالا 12 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 میام داخل این فضای 3 زنجیره و 3 تا پایه کوتاه میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 دوباره میام این قسمت تو فضای 3 زنجیره و 3 تا پایه کوتاه میبافم. 2 و 3 دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 دوباره میام اینجا و 3 تا پایه کوتاه میبافم و به همین ترتیب بافتم رو ادامه میدم. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم. حالا 12 تا زنجیره رو میزنم و میام به این قسمت به این شکل بست میزنم. حالا باید روی این 3 تا زنجیره 3 تا پایه کوتاه ببافم. پس 1 2 و 3 این قسمت 12 تا زنجیره رو به این شکل میارم جلوی کاری بهش ندارم. میرم روی 3 تا پایه کوتاه بعدی میبافم. 1 2 و 3 دوباره به اینجا کاری ندارم. 12 تا میارم جلوی کار و دوباره 3 تا پایه کوتاه رو میبافم. 2 و 3 دوباره به این 12 تا زنجیره کار ندارم. میارم جلوی کار و دوباره شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه. 1 2 و 3
به این شکل. دوباره 12 تا زنجیره رو میارم این قسمت و به این شکل جلوی کار و دوباره 3 تا پایه کوتاه رو میزنم به این شکل تا انتها میبافم. خب ببینید دوستان، من تا انتها انجام دادم. انتهای کار میام این قسمت رو میگیرم و میام اینجا و یک بست میزنم، نخ رو میکشم. حالا ببینید این 12 زنجیره هایی که داشتیم، تابش رو باز میکنم روی هر کدوم به این شکل میگیرم و رد میکنم. ببینید میارم جلوتر. الان این با این به این شکل تابش رو باز میکنم و عبور میدم. دوباره بعدی به این شکل عبور میدم. دوباره عبور میدم. به این حالت دوباره عبور میدم. باز به این شکل تابش رو باز میکنم، عبور میدم. به همین ترتیب تا انتهای رنج من به همین شکل ادامه میدم. ببینید کار رو. پس به همین ترتیب ادامه پیدا میکنم. خب ببینید من تا انتها به همین شکل بافت رو انجام دادم. حالا اینجا که نخم بود و این قسمت هم که دونه ها رو به این شکل گرفتم و این هفتی رو درست شد، میام اینجا یک پایه کوتاه میزنم. حالا از اینجا میام به این شکل دونم رو میگیرم و میارم پشت به این شکل. 1 2 3 4 5 6 7 7 تا زنجیره میزنم. 3 تا از این قسمت 3 تا از این قسمت رها میکنم، میام اینجا و یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 میام 3 تا این قسمت 3 تا این قسمت میام اینجا و یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 دوباره 3 تا از اینجا 3 تا از این قسمت میام اینجا یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 میام 3 تا از اینجا 3 تا از اینجا میام این قسمت و یک پایه کوتاه. ببینید به همین ترتیب تا انتها بافته میشه. خب من تا انتها بافت رو انجام دادم. میام به این قسمت یک بست میزنم. همینجا میام 1 2 3 تا زنجیره، دوباره میرم همینجا 5 تا پای بلند باید بزنم. الان 3 تا زنجیره معادل یک پای بلند، 2 تا پای 3 4 و 5. میام دوباره پاپ کورنم رو میبافم، یه دونه بست میزنم، زنجیره برای محکم کاری و 3 تا زنجیره. خب این قسمت رو رها میکنم. ببینید اینجا رو میارم این قسمت. الان اینجا 1 2 3 که این 3 تا زنجیره است، میام روی بعدی 1 2 میام اینجا و 3 تا پایه بلند میبافم. 2 و 3. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام حالا روی این قسمت پایه کوتاه دوباره 5 تا پایه بلند میبافم. 2 3 4 و 5. میام از اینجا به این شکل میگیرم و پاپ کورنم رو میزنم، یه تک زنجیره جهت محکم کاری و 3 تا زنجیره. دوباره ببینید میام اینجا 1 2 سر و کاری ندارم، میام اینجا 1 2 روی این 3 تا وسطی، یعنی روی دومی. دوباره 5
سه تا پایه بلند میبافم. 3 تا. ببینید به این شکل. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. یک بار دیگه انجام میدم. میام روی پایه کوتاه. 1 2 3 4 و 5. میام اینجا به این شکل میگیرم و پاپکورنم رو میزنم. یه تک زنجیره جهت محکم کاری و 3 تا زنجیره. دوباره به این 3 تا کاری ندارم. میام روی 3 تای بعد. میام روی این قسمت. روی دومی از 3 پایه دوم. 3 تا پایه. حالا دوباره 3 تا زنجیره و میام این قسمت دوباره بافت پاپکورن و کار به این شکل در میاد. تا انتها به همین حالت میبافم. خب به انتهای رج رسیدم. بعد از 3 تا زنجیره اومدم بالا سر این قسمت، بستم رو زدم. حالا روی این 3 تا زنجیره میام روی اولی یه بست، میام روی دومی کار انجام میدم. 3 تا زنجیره معادل یک پایه بلند. دوباره اینجا باید 5 تا پایه بلند ببافم. 3 4 و 5. میام اینجا به این شکل میگیرم و پاپکورنم رو میزنم. 1 2 3 یه دونه جهت محکم کاری و 3 تا زنجیره. میام این قسمت میگیرم از رو یک پایه کوتاه. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. میام روی این 3 زنجیره وسط دوباره شروع میکنم به زدن پاپکورن. 3 4 و 5. دوباره از اینجا میگیرم. 1 2 3 4. دوباره میام اینجا این بالا سر روی سومی دوباره پاپکورن. میام اینجا میگیرم بهش. میام دوباره روی این قسمت به این شکل پایه کوتاه. ببینید کار رو. دوباره 1 2 3 4. میام روی وسطی دومی زنجیره دوباره پاپکورن. دوباره 3 تا زنجیره. میام این قسمت و میبافم. میام از این قسمت دوباره میگیرم بهش. میام اینجا روی 3 پایه وسط یک پایه کوتاه. دوباره 3 تا زنجیره و اینجا پاپکورن و کار به این شکل در میاد. پس تا انتها به همین حالت میبافم. خب من بافت رو ادامه دادم و کار به این شکل در اومد و اومدم به بالا سر این پاپکورن. بعد از بافت 4 تا زنجیره که یه زنجیره جهت محکم‌کاری و 3 تا زنجیره فاصله انجام دادم. برای رج بعد این 3 تا پایه رو ما باید ببافیم و به صورت نیمه و بعد یکی کنیم. پس میام روی اولی یک پایه بلند به صورت نیمه، روی دومی یک پایه بلند به صورت نیمه و روی سومی یک پایه بلند به صورت نیمه.
حالا با هم همه رو یکی میکنیم. 3 تا زنجیره میزنم، میام مابین این 2 تا پاپ کن روی این فضای 3 زنجیره 1 پایه بلند 1 زنجیره، 1 پایه بلند 1 زنجیره، 1 پایه بلند 1 زنجیره، 1 پایه بلند 1 زنجیره و 1 پایه بلند. 1 2 3 4 5 تا پایه بلند و فاصله 1 تک زنجیره. میام 3 تا زنجیره میزنم، دوباره میام روی این 3 تا پایه به این شکل میگیرم، 1 پایه بلند به صورت نیمه، بعدی رو میبافم، 1 پایه بلند به صورت نیمه، بعدی رو میبافم، 1 پایه بلند به صورت نیمه. حالا همه رو با هم یکی میکنم. ببینید 3 تا زنجیره میزنم، دوباره میام مابین این 2 تا پاپ کن 1 پایه بلند تک زنجیره، دوباره 1 پایه بلند تک زنجیره، 1 پایه بلند تک زنجیره، 1 پایه بلند تک زنجیره و 1 پایه بلند. 1 2 3 4 5. دوباره 3 تا زنجیره، میام رو پایه اول 1 پایه بلند نیمه، دوم 1 پایه بلند نیمه، رو سوم 1 پایه بلند نیمه و بعد با هم یکی. 3 تا زنجیره و دوباره ادامه و کار به این شکل در میاد. پس تا آخر به همین شکل ادامه میدم. در ادامه بعد از زدن 3 تا زنجیره به انتهای کار رسیدم، میام روی این قسمت یکی شدن 1 بس میزنم، میام روی این 3 تا زنجیره به این شکل میگیرم و بس میزنم، میرسم این قسمت بس میزنم، میام یه تک زنجیره میزنم، از اینجا ببینید به این شکل میگیرم 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره که میشه مدل 1 پایه بلند. یه 2 زنجیره دیگه میزنیم برای فاصله، دوباره میرم برای بعدی به این شکل میگیرم، دوباره 2 تا زنجیره میرم روی بعدی، پای بلند برجسته از پشت میبافم، دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام به این شکل میگیرم، پای بلند، دوباره 2 تا زنجیره و 1 پایه بلند. میام 2 تا زنجیره میزنم، دوباره بعد از زدن 2 تا زنجیره میام روی این بعدی به این شکل میگیرم، پای بلند برجسته از پشت، دوباره 2 تا زنجیره میام روی بعدی به این شکل میگیرم و 2 تا زنجیره روی بعدی و 2 تا زنجیره روی بعدی و 2 تا زنجیره روی بعدی و ببینید به این شکل. دوباره 2 تا زنجیره میرم روی بعدی، دوباره 2 تا زنجیره پای بلندای برجسته رو میبافم، دوباره رو بعدی، دوباره 2 تا زنجیره و میرم روی بعدی. به همین ترتیب تا انتها میبافم و کار ببینید به این حالت در میاد. خب ببینید به انتهای کار رسیدم، میام اینجا بست رو روی بالای این پایه بلند برجسته از پشت میزنم. حالا میام 3 تا زنجیره معادل 1 پایه بلند و 1 زنجیره فاصله، میرم این داخل 1 پایه بلند میبافم و 1 زنجیره، دوباره میرم داخل این پایه بلند و 1 زنجیره، دوباره میرم این داخل این فضا 1 پایه، دوباره یه تک زنجیره میام اینجا 1 پایه بلند، دوباره یه تک زنجیره میام اینجا 1 پایه بلند،
دوباره یه تک زنجیره این قسمت، یک پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره میام اینجا، یک پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره میام اینجا، یک پایه بلند. الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا پایه بلند به اضافه تک زنجیرهای وسط داریم. بدون هیچ گونه زدن زنجیره‌ای میرم رو پایه بلند بعدی. دوباره یک پایه بلند، یه تک زنجیره. میام اینجا، یک پایه بلند، یه تک زنجیره. دوباره میام اینجا، یک پایه بلند، یه تک زنجیره. این قسمت یک پایه بلند، یه تک زنجیره. دوباره یک پایه بلند، یه تک زنجیره. یک پایه بلند، یه تک زنجیره. روی پایه بلند دوباره یک پایه بلند، یه تک زنجیره. دوباره میام اینجا، یک پایه بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند. به این شکل. دوباره بدون هیچ گونه کم و زیادی میرم بعدی و همین ترتیب ادامه پیدا میکنه. خب ببینید من تا انتها بافت رو انجام دادم. اینجا بست زدم، میام 3 تا زنجیره میزنم، میام روی بعدی و شروع میکنم به زدن پایه بلند، تک زنجیره. میام پایه بعدی، پایه بلند، تک زنجیره. میرم پایه بعدی، پایه بلند، تک زنجیره. بعدی، پایه بلند، تک زنجیره. پایه بلند، تک زنجیره. پایه بلند، تک زنجیره. میام اینجا، پایه بلند. حالا ببینید این قسمت رو میام روی این کم کردن انجام میدم. 3 تا زنجیره میزنم، یعنی یه پایه آخر این قسمت، پایه اول این قسمت. میام پایه اول یه بست میزنم و 3 تا زنجیره. میرم حالا رو بعدی. پایه بلند، تک زنجیره. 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 پایه بلند. ببینید الان اینجا میرسم به این یه دونه پایه آخر این قسمت، پایه اول این قسمت. پس میام 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. میام اینجا یه بست میزنم و دوباره 3 تا زنجیره. میام روی این قسمت، دوباره یک پایه بلند، یه تک زنجیره و به این ترتیب ادامه میدم. ببینید کار رو به این شکل در میاد. خب ببینید عزیزان به انتهای کار رسیدم. میام 3 تا زنجیرم رو میزنم و میام به این قسمت بست میزنم. حالا داخل این فضای 3 زنجیره من میام 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. روی پایه بلند یه پایه بلند. روی این قسمت تک زنجیره یک پایه بلند. اینجا یک پایه بلند. دوباره یک پایه بلند. دوباره یک پایه بلند. به همین ترتیب چه تو فضای تک زنجیره چه روی پایه بلند ما یک پایه بلند میبافیم. به این شکل بافت رو ادامه میدم. روی تک زنجیره یک پایه، روی پایه یک پایه. دوباره توی فضای 3 زنجیره میام 3 تا پایه بلند میبافم. 2 و 3. میام روی این قسمت بست زدن، دوباره یک بست میزنم. میام همینجا دوباره 3 تا پایه بلند توی فضای 3 زنجیره میزنم. ببینید به این شکل. دوباره رو پایه بلند یه پایه. روی این قسمت یه پایه.
به همین ترتیب روی فضای 2 زنجیره یه پایه، روی یه پایه یه دونه. به این شکل ادامه میدم. بچه‌ها سریع دارم انجام میدم برای اینکه تکراره. دوباره توی فضای 2 زنجیره یک پایه بونه، دوباره پایه، میام اینجا یه پایه، اینجا هم یه پایه. توی این فضای 3 زنجیره 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره میرسم به این قسمتی که بست زدم، میام اینجا بست رو میزنم و دوباره 3 پایه بلند. به این ترتیب تا انتها به همین شکل بافته میشه. ببینید به این حالت در میاد. خب به انتهای کار رسیدم. کار به این شکل شده. میام حالا روی پایه های بلند یه تک زنجیر اینجا میزنم، میام این قسمت شروع میکنم به زدن پایه های کوتاه روی هر پایه بلند به صورت برجسته از پشت. دقیقاً کاری که این قسمت انجام دادیم. دوباره میرم از پشت میگیرم، پایه های بلند برجسته از پشت به صورت کوتاه. بشه. میام حالا این قسمت دور اینجا رو میگیرم و یک پایه کوتاه از قسمت جلو میبافم. دوباره میام اینجا از پشت میگیرم، پایه های کوتاه رو میبافم دونه دونه روی هر پایه بلند. میبافم دوباره اینجا رو باز یه بار دیگه بهتون نشون میدم و کار به این شکل در میاد. ببینید من بافت این قسمت رو انجام دادم. حالا رسیدم اینجا، دوباره میام از قسمت جلو روی این بست میگیرم و یک پایه کوتاه میزنم و دوباره بافت پایه های کوتاه برجسته رو از پشت انجام میدم و تا انتها به همین شکل بافته میشه. یه بخار هم باید بخوره که این یه حالت صاف پیدا بکنه. حالا در انتها عکسش رو میذارم.